ईरानी हुकाम का कहना है कि इसराइल, आज़रबाईजान, तुर्की और कब्रस में बड़े पैमाने पर फॉल्स फ्लैग कार्रवाइयाँ करके इन हमलों का इल्ज़ाम ईरान पर डाल रहा है। ईरानी वज़ारत ख़ारजा का कहना है कि उसने इन ममालिक की तरफ कोई मिसाइल या ड्रोन नहीं भेजे। در رابطه با جمهوری آذربایجان، ترکیه و قبرس که شما اشاره کردید، ستاد کل نیروهای مسلح صراحتاً و رسما اعلام کرد که چنین پرتابه‌هایی از داخل ایران یا توسط نیروهای نظامی ما صورت نگرفته. قبرس رو دیدید، حتی مقام‌های رسمی انگلیس تایید کردند که چنین اتفاقی نیفتاده. ما همواره هشدار دادیم نسبت به عملیات‌های پرچم دروغین. یادمون باشه که یک رژیم شروری در منطقه وجود داره که سابقه طولانی داره در چنین اقداماتی. موضوع آوالون یا اپریشن سوزانا در 1954 در مصر یک مورد خیلی شناخته شده است که رژیم صهیونیستی چگونه سعی کرد با اقدامات خرابکاری سعی کنه که شکاف ایجاد بکنه بین چند کشور.